بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در جلسات گذشته صحبت از سعادت کردیم، صحبت از خوشبختی کردیم، صحبت از عوامل و اسبابی کردیم که باعث سعادت انسان و خوشبختی انسان در دنیا و آخرت میشند. صحبت کردیم که یکی از اون اموری که باعث سعادت انسان در دنیا و آخرت میشود اسما و صفات الله متعال هستند. اون اسمها و صفاتی که اگر ما معنی و مفهومشون رو بدونیم و به مقتضایشون عمل بکنیم، در دنیا و آخرت میتونیم به سعادت برسیم. امروز در موضوع در پناه پروردگار کبیر و متکبر با یکدیگر صحبت و گفتگو میکنیم. کبیر و متکبر دو تا صفت از صفات الله متعال هستند و در واقع اسم از اسمهای الله متعال هستند که معانی و مفهوم نزدیک به یکدیگری دارند. وقتی که ما در ابتدا اگر نگاهی به معانی لغوی اینها بیاندازیم، کبر در لغت به معنی تعاظم و تعالی و بالاتر بودن و تکبر ورزیدن، یعنی بالاتر از همه چیز بودن. و وقتی که صحبت از کبر می شود به معنی کسی که به سن و سال بزرگسالی می رسد. و وقتی که میگیم استکبار ورزیدن، یعنی اون کسی که از پذیرفتن حق خودداری می کند و حق رو نمی پذیرد. و کبر همینطور به معنی کبریا و عظمت و بزرگی می آید. به همین خاطر در واقع در قرآن کریم اومده در رابطه با اون داستان زنانی که در حضور یوسف علیه السلام بودن، اومده که فلما رأینه اکبرنه، وقتی که یوسف علیه السلام رو دیدند اکبرنه، او رو مردی عظیم، مردی بزرگ دونستند و در واقع متوجه شدند که ایشون مرد بزرگی است. همینطور وقتی که میگن کبریا، در زبان عربی میگویند که ایشون فلان شخص یا فلان قوم ورث المجد کابرا عن کابرن، اینها مجد و بزرگواری و شرافت رو کابرا عن کابرن، بزرگ عطا بزرگان خودشون یاد گرفتن، یعنی شرافت و کرامت رو از بزرگان خودشون به ارث بردن. در همین مفهوم است که الله متعال می‌فرماید و کذالک جعلنا فی کل قریة اکابر مجرمیها، این گونه ما در هر قریه و در هر آبادی و در هر روستایی اون مجرمین بزرگشون رو قرار دادیم. اکابر مجرمیها یعنی اون مجرمین بزرگشون قرار دادیم. لیمکروا فیها، تا اینکه درش توطئه بکنن، مکر بکنن. و ما یمکرون الا بانفسهم و ما یشعرون، اینها در حقیقت علیه خودشون دارن مکر میکنن ولی نمیفهمن که مکری رو که دارن انجام میدن علیه خودشون هست. به هر حال اون چه که در اینجا محل استشهاد ما هست اون اکابر مجرمی ها هست که در اینجا اکابر مجرمی ها یعنی مجرمین بزرگ، جنایتکاران بزرگ اون قریه و روستا. و کبیر وقتی که در الله متعال به عنوان یک صفت، به عنوان یک اسم برای الله متعال می آید، یعنی الله متعال بزرگ، دارای کبریا، دارای عظمت و دارای بزرگی، اون ذاتی که به اندازه کبیر و عظیم هست که به هیچ چیزی نیازی ندارد، به اندازه کبیر و بزرگ هست که هیچ چیزی در روی زمین پروردگار رو عاجز و ناتوان نمی کند. با یک کلمه که بگوید کن فیکون، یک کلمه که بر زبان بیاورد، هر چی که پروردگار متعال اراده بکند، اراده الله متعال متحقق می شود و صورت می گیرد.
هیچ کبریا و هیچ عظمتی به عظمت و کبریت ذات الله، کبریای ذات الله متعال نمیرسد. این اون مفهومی است که مد نظر است. همه مخلوقات بندگان و بردگان الله متعال هستند، بخواهند یا نخواهند، نافرمانی بکنند، هر کاری بکنند، باز هم عبید هستند، بردگان الله متعال هستند و در قبضه قدرت الله متعال هستند و الله متعال به هر سمت و سوی که خواسته باشد سوق میدهد. و اون کبیری است که اون انسانهای سرکش رو و اون انسانهای متکبر رو میتواند مغلوب بکند، میتواند شکستشون بدهد، میتواند نابود بکند. و الله متعال کبیری است که در واقع لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. هیچ چیزی نه در ذات خودش و نه در صفات خودش مانند الله متعال نیست و هو السمیع البصیر، و او سمیع و بصیر هست. و متکبر هم گفتم که همون کبریا و عظمتی دارد که همه کس و همه چیز در برابر او هیچ چیزی به شمار نمی آیند. تمام جنایتکاران، تمام طاغوت‌ها، تمام متکبران دنیا، تمام انسان‌های سرکش رو در لحظه ای الله متعال شکست می‌دهد و نابود می‌کند. الله متعالی که متکبر است از اینکه شریک قبول کند، متکبر و بزرگتر از این هست که فرزند داشته باشد، نیاز داشته باشد، همسر داشته باشد. پس الله متعال هم کبیر هست، عظیم و بزرگ هست، و هم متکبر هست از صفات خلق که صفات خلق به او راه ندارد و همه متکبران را در یک لحظه میتواند نابود بکند و از بین ببرد. و وقتی که معنی متکبر و کبیر با این توضیحاتی که خدمت شما عزیزان ارائه دادیم شامل چند نکته می شود. نکته اول این که اون ذاتی که از هر بدی و ظلم و ستم بالاتر است، تکبر از هر ظلم و ستم و شری دارد، یعنی بالاتر از این چیزهاست که به کسی بدی بکند، به کسی ظلم بکند، به کسی ستم بکند. و اون ذاتی که متکبر هست یعنی بالاتر هست، تکبر دارد از این که کسی یا چیزی در دنیا یا در آخرت یا در هر جایی مثل او باشد. لیس کمثله شیء، هیچ چیزی مانند ذات الله متعال نیست. و اون پروردگاری که متکبر هست و اونقدر بزرگ هست و اونقدر کبریا دارد که هر چیزی غیر از الله متعال در برابر عظمت او، در برابر کبریای او و در برابر بزرگی او بسیار حقیر و کوچک و ناچیز هست. و اون کسی که کبریا پروردگار کبیر و متعال هست، یعنی کبریا دارد به این معنی که اون چه که در آسمان و زمین هست به الله متعال نیازمند است. در بقای خودش، در حفظ خودش، در وجود خودش به الله متعال نیازمند هست و الله متعال به هیچ یک از این چیزهایی که و از اون چیزی که وجود دارد به هیچ چیزی نیازمند نیست. متکبر در قرآن کریم یک بار این اسم الله متعال متکبر در قرآن کریم یک جا وارد شده، اون جایی که در سوره مبارکه حشر آیه 24 الله متعال می‌فرماید هو الله الذی لا اله الا هو. الله متعال اون ذاتی است که هیچ معبود به حقی به جز او وجود ندارد. الملک القدوس، پروردگاری که پادشاه هست، قدوس هست، پاک است از همه بدیها و عیب و نقصها. سلام المؤمن، پروردگاری که المهیمن العزیز الجبار المتکبر، پروردگاری که مؤمن هست و امنیت برای انسان ها می آورد و غالب هست، پیروز هست، چیره هست بر هر چیزی که در دنیا وجود دارد. و المتکبر، این صفت تکبر یعنی عظمت دارد، بزرگی دارد، همه دنیا بهش نیازمندند، او به هیچ کس و هیچ چیزی دیگری نیازمند نیست. سبحان الله عما یشرکون، در پایان بعد از اینکه این صفات رو الله متعال ذکر می کند میگوید پاک است الله متعال عما یشرکون، از اون چیزهایی که انسانهای دیگر با او شریک قرار میدن. یعنی خداوند بالاتر از این چیزهاست، کبیرتر از این هست که در واقع این مسائل بیان. اسم کبیر الله متعال هم در 5 آیه از آیات کلام الهی اومده. یکی در سوره مبارکه رعد،
اونجایی که الله متعال میفرماید عالم الغیب و شهادت الکبیر المتعال، عالم الغیب، الله متعالی که عالم الغیب هست و شهادت یعنی اون چیزی که پنهان هست، اون چیزی که آشکار هست، الله متعال میداند و کبیر بزرگ و برتر هست. و در آیه 62 سوره مبارکه حج اونجایی که الله متعال میفرماید ذلك بأن الله هو الحق و ان ما يدعون من دونه هو الباطل، این به این خاطر هست که الله متعال حق هست و اون معبودانی که به غیر از الله متعال اینها صدا میزنن همهشون باطل هستند. و ان الله هو العلی الکبیر، و الله متعال ذاتی است که علی است، بالاتر و برتر هست و کبیر هست. همینطور در آیه 23 سوره مبارکه سبع اومده که و هو العلی الکبیر، باز هم صفت کبیر الله متعال. در آیه 12 سوره مبارکه غافر هم اومده که فالحکم لله العلی الکبیر، حاکمیت، حکم، امر و نهی، دستور زندگی، منهج زندگی و حیات از آن الله متعالی است که علی و کبیر هست، بلند مرتبه و بزرگ و عظمت دارد، عظمت و بزرگی دارد که همه کس و همه چیز به او نیازمند هستند و او در دنیا و در آخرت در هیچ زمان و مکانی به هیچ کس و هیچ چیزی نیازمند نیست. پس علی و کبیر به این معنی است که پروردگار دارای این صفات و این ویژگی هاست. حالا شاید کلمه ای که به ذهن ما می آید که ما در اذان به صورت متعدد حداقل 6 بار تکرار می کنیم، در نمازهایمون هنگام رفتن به رکوع، هنگام سجده کردن، هنگام بلند شدن از سجده، نشستن به تشهد و موارد مختلف الله اکبر میگیم. این الله اکبر اسم تفضیل، صیغه مفاضله از همون کبیر و متکبر هست و وقتی که ما میگیم که الله اکبر یعنی الله متعال بزرگتر از هر اون چیزی است که در ذهن و فکر بشریت می گنجد و هر از اون چیزی است که وجود دارد. الله اکبر، الله متعال بزرگتر از همه و همه چیز هست. و به همین خاطر حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که در گفتگویی که نبی مکرم اسلام با عدی بن حاتم رضی الله تعالی عنه داشت، وقتی که عدی بن حاتم را به سوی اسلام و دین دعوت کرد، گفت که ازش پرسید که ای عدی چرا فرار میکنی از اسلام؟ چرا روی گردانی از اسلام هستی؟ مگر نمیدونی که لا اله الا الله، هیچ معبود به حقی به جز الله وجود ندارد؟ مگر ما چی میگیم که تو فرار میکنی؟ ما میگیم بگو لا اله الا الله، یعنی هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد. آیا توی عدی که داری فرار میکنی و اسلام نمیاری، اتعرف الها؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود تعلم فهل تعلم من اله الا الله، آیا تو معبودی غیر از الله متعال رو سراغ داری؟ اگر معبودی غیر از الله متعال رو، معبود حقی غیر از الله متعال سراغ داری بگو، اگر نداری مسلمان بشو. بعدش گفت ای عدی چرا فرار میکنی و چرا ناگوار میدونی و ناپسند میدونی که بگی الله اکبر؟ این دعوت ماست. دعوت ما لا اله الا الله هست، دعوت ما الله اکبر هست. چرا فرار میکنی؟ چرا دوری میکنی، پرهیز میکنی از اینی که بگی الله اکبر؟ فهل من شیء اکبر من الله، آیا تو چیزی رو در سراغ داری که از الله متعال بزرگتر باشد؟ پس وقتی که میدونی که معبود حقی به جز الله متعال وجود ندارد و وقتی که میدونی که هیچ چیز بزرگتر از الله متعال نیست، پس اعتراف کن و مسلمان بشو که به دنبال این دعوت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم که عدی بن حاتم رضی الله تعالی عنه رو به سوی دین و اسلام دعوت کرد، ایشون مسلمان شد. علامه ابن قیم جوزی رحمه الله میگوید که فالله سبحانه اکبر من کل شیء ذاتا و قدرا و عزتا و جلالتا. الله متعال از همه چیز بزرگتر هست،
ذاتش از ذات همه مخلوقات بزرگتر هست. عزت و جلال و کبریا و ارزش و جایگاه پروردگار از همه چیز بالاتر هست. فهو اکبر من کل شیء. الله متعال از همه چیز بزرگتر هست، در ذاتش، در صفاتش، در افعالش. خلقتی که پروردگار، یکی از افعال پروردگار خلقت و آفرینش این جهان هستی، با این بزرگی، با این عظمت، با این همه کهکشان، با این همه ماه و ستاره و زمین و آسمان و میلیون ها کهکشانی که درش وجود دارد. این یک فعل پروردگار هست. حالا چه کسی میتواند در فعلش مانند پروردگار باشد؟ رحمت پروردگار رو شما در نظر بگیرید، یکی از صفات الهی رو که همه مخلوقات رو رحمت عمومیش فرا گرفته. چه کسی میتواند در صفات خودش مانند پروردگار باشد؟ هیچ کس نمیتواند باشد. بعدش علامه ابن قیم میفرماید کما هو فوق کل شیء و عال علی کل شیء. پروردگار بالاتر از همه چیز هست، در بالای همه چیز قرار دارد، بزرگتر از همه چیز هست و در ذات و صفات و افعالش از همه چیز بالاتر هست. این یعنی الله اکبری که ما در نمازمون، در اذانمون، در اقامهمون و در جاهای مختلفی تکرار میکنیم. و یکی از ذکرهای بسیار زیبایی که جا دارد که ما بخونیم و تکرارش بکنیم و در معنی و مفهومش غور بکنیم همین هست: سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. این الله اکبر یعنی عظمت پروردگار و بزرگیش بالاتر از هر کس و هر چیزی است. وقتی که ما اینطوری فکر بکنیم و اینطوری بیاندیشیم، همه چیزهای بزرگ، انسانهای بزرگ رو در برابر عظمت پروردگار ناچیز میدونیم و در زندگی خودمون فقط به او تکیه میکنیم. علامه ابن تیمیه رحمه الله در رابطه با الله اکبر میگوید که این اثبات عظمت پروردگار هست، به خاطر اینکه عظمت پروردگار کاملترین عظمت در روی زمین هست و به همین خاطر این لفظ الله اکبر در اذان و در نماز و در جاهای مختلف اومده که انسان مؤمن و مسلمان تکرارش بکنه. و قحطانی میگوید که ذاتی که موصوف به عظمت و بزرگی است. و علمای مختلف در رابطه با الله اکبر صحبت کردند. در نتیجه کبیر و متکبر یعنی پروردگار بزرگ هست و عظمتی که دارد که هیچ کس و هیچ چیز در عظمت خودش نمیرسه و ما الله اکبر رو تکرار میکنیم، یعنی هیچ کس در عظمت و بزرگی مانند الله متعال، نه در ذاتش، نه در صفاتش، نه در افعالش، هیچ کس و هیچ چیز به عظمت الله متعال نمیرسد. پس وقتی ما چنین ذات عظیمی داریم باید احساس خوشبختی و احساس خوشحالی بکنیم. تشکر میکنم از این که در این جلسه ما رو همراهی کردید. ادامه این مبحث رو در جلسه آینده خدمت شما عزیزان بیان خواهم کرد. تا جلسه دیگر، وقت دیگر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.